امروز قرار راجع به روش‌های مختلف فروش و نقد کردن اسکین کانتر باهاتون صحبت کنم و تمام تجربیات و روش‌های مختلفی که بلدم رو در اختیارتون بذارم. روش‌های مختلفی مثل فروش آیتم داخل خود استیم، سایت‌های ترد پارتی فروش اسکین، سایت‌های ایرانی و یک روش دیگه‌ای که به تازگی به دنیای فروش اسکین اضافه شده قرار باهاتون صحبت کنم و تمام تجربیاتمو در اختیارتون قرار بدم. پس با لایک، کامنت، سابسکرایب حتما از این ویدیو حمایت کن. روش اولی که بچه‌ها میخوام در موردش صحبت کنم، روش معمولی فروختن آیتم تو خود استیمه و اینکه چجوری نقدش کنیم رو هم با هم دیگه صحبت میکنیم. من بچه‌ها روی یک دونه نایفی که خودم توی اینونتوریم دارم قرار روی تمام سایت‌ها با هم دیگه نگاه کنیم که چه قیمتی ازمون میتونن بخرن یا میخرن یا چه جوری و اینا. الان بچه‌ها این نایف اسلچر سوروایوال نایف 1175 یوان قیمت داره. بچه من اکانتم یوانه و ولی تبدیل یوان به دلار رو براتون انجام میدم و معیارم همون دلار میشه. تقریبا 170 تا 170 1180 یوان، 174 دلار بچه‌ها قیمت این آیتمه. اما خب 174 دلار رو بزنی از اینکه فکر کنم 34 تومن میشه، ولی خب هیچ جوره شما قرار نیست این آیتمتون رو به این قیمت بتونید بفروشید. و اولین کاری که شما بچه‌ها باید حساب بکنید حساب کردن فیه که خود استیم کم میکنه. من اگه بچه‌ها بیام توی این قسمت اینونتوری خودم و بخوام این نایف خودم رو بفروشم یا هر آیتم دیگه ای رو به عنوان مثال بفروشم، مثلا این گلاوز رو بفروشم 400 تا بذارم، به من 347 یوان میده، یعنی 15% فی خودش رو برمیداره. پس ما باید از این 1180 یوانی که اینجا نوشتیم 15% کم کنیم. می‌نویسیم 1180 یوان منهای 15% میشه 1003 یوان، چیزی که برای ما میمونه. خب ما این 1003 یوان رو چجوری میتونیم نقدش کنیم؟ بچه کاری که باید بکنیم اینه که بیایم تو خود استیم مارکت و این کلید TF2 تیم فارست 2 رو خریداری کنیم. هر کدوم از این کلیدا 15.80 یوان قیمتشه. ما چقدر موجودیمون شد وقتی این نایفمون رو فروختیم؟ 1003 یوان. اگه این رو تقسیم بره 15.80 بکنیم 63 تا بچه ما کلید به دست میاریم. این کلیدا رو ما میتونیم چیکارشون کنیم؟ بچه به راحتی میتونید بیایید بنویسید فروش کلید TF2، خرید و فروش کلید TF2. کلی سایت هستش که بچه این کلید رو از شما میخره و قیمت هایی که به عنوان مثال برای اینکه شما بخواید ازشون بخرین وجود داره. اینجا مثلا 323 هزار تومنه، اما چیزی که از شما میخره 290 هزار تومنه. شما میتونید به دوست، آشنا یا سایت های مختلف رو بگردید از این مبلغ رو هم بیشتر به دست بیارید، یعنی از 290 هزار تومان بیشتر بفروشید. اینجا فروش داره، شما میفروشین، میزانی که بچه‌ها شما کلید TF2 دارید ضرب میشه به 290 هزار تومنه که این سایت به عنوان مثال داره میخره. این سایت ها رو بچه‌ها من هیچ کدومشون رو نه تایید نه رد میکنم، سرچ کنین خودتون، فقط من دارم روشش رو بهتون میگم و مثال میزنم. مبلغ 18 میلیون و 409 هزار تومان اینجوری من میتونم آیتمم رو بیارم پولش رو داخل جیبم بذارم. پس روش اول فروختن هر آیتمی توی خود استیم مارکت و نقد کردنش با کلید TF2 که بد نیست بچه‌ها، جدی بد نیست. فقط تنها باگی که میتونم بهش بگم داره همین دونه دونه خریدن کلید و شاید یکم زمان بردنشه. حالا زمانش هم به نظرم نهایتا میخواد یه روز طول بکشه دیگه آیتمتون رو بخواید نقد کنید. این پس شد روش اول. روش دوم استفاده از سایت‌های ترد پارتی بهش گفته میشه. یه جورایی تمام سایت‌های مختلف دنیا که آیتم‌های CS رو خرید و فروش انجام میدن که یکی از بهتریناشون هم میتونه خود اسپانسر ما اسکین سواب باشه که مطمئنا تو ویدیوهای من دیدینش که کارهای مختلفی انجام میده. و قبل اینکه توضیح بدم تمام خدماتش رو اول شما میتونید ببینید. اسکین سواب یک وبسایت ترید برای آیتم‌های CS تون که به شما اجازه میده اسکین‌های قدیمیتون رو با جدیدتون آپگرید کنید و اینونتوریتون رو حسابی ارتقا بدید. همچنین میتونید با استفاده از کد من توی اولین ترید خودتون یه اسکین تا ارزش 50 دلار رو به صورت رایگان دریافت کنید. توی صفحه تریدشون میتونید آیتم‌های قدیمی خودتون رو با آیتم‌های تمیزتر و بهتر تعویض کنید با بهترین قیمت. همچنین میتونید اسکین‌های بازار چین رو که ارزان‌تر از بازار غربی هم مستقیما از اسکین سواب خریداری کنید بدون نیاز به آیدی چینی و پاسپورت. اسکین CS خودتون رو میتونید از طریق ارز دیجیتال به فروش برسونید و اگر کد من استفاده کنید به صورت مادام 3% بونس روی فروشتون دریافت می‌کنید و هیچ نیازی هم به KYC و اراز هویت نیست. با لینک داخل دیسکریپشن که کد من میتونید توی اولین تریدتون یه اسکین رایگان و 3% بونس مادام دریافت کنید. خب بچه‌ها یکی از این خدمات اینستنت سل یا درجا فروختن به این مدل سایت هاست که یکیش اسکین سواب، حالا میتونید انجام بدید یا هر جایی که دوست داشتید انجام بدید.
به عنوان مثال من یه اسلچر رو به قیمت 93 دلار و 81 سنت از من اینجا خریداری میکنه که میتونم در جا با حالا دلار یا حالا USDC یا بیت کوین این مبلغ رو بچه‌ها دریافت کنم. اما بچه‌ها تمام این مدل سایت ها 7 روز بعد پول شما رو میدن. چرا؟ چون ما 7 روز ترید پرودکشن داریم و توی این 7 روز ممکنه استیم ریجکت کنه ترید و برگردونه، هزار تا داستانی که خیلی 1% ان، ولی ممکنه اتفاق بیفته. در نتیجه تمام اینجور سایت ها بعد از 7 روز پول شما رو تمام و کمال پرداخت میکنن. خب 93 دلار و 54 سنت قیمت دلار بچه‌ها الان 190,000 تومانه و ما یه چیزی هولوش 93 و 54 دریافت میکنیم که اگه بخوایم حساب کتاب بکنیم روی ماشین حساب 93.54 ضرب در 190,000 تومانش بکنیم میشه 17,772,000 تومان. من زیاد بچه‌ها پیشنهاد نمیکنم کلا اینستنت سلف کردن آیتم رو، یعنی خود استیم بفروشید یه جورایی بهتر آیتمتون. اما یک پرانتز من باید باز کنم اینجا بچه‌ها. وقتی من این آیتم رو مثل خود من که الان دلم نمیاد اصلا و ابدا این نایفمو بفروشم توی مثلا یه همچین سایتی، دلیلش چیه؟ ببینید بچه‌ها من این آیتم رو رفتم از خود استیم خریدم، یه جورایی پای من 30 میلیون تومان تموم شده. خب آشنایت نداشتم، نمیدونستم، رفتم این کارو کردم. ولی همین نایف 93 دلار 81 سنتی رو شما اگه بیاید تو مارکت خود اسکین سواب بخواید بخرید قیمتش 108 دلاره و اگه اینستنت حتی بخواید بخرید درجا بخرید 110 دلاره بچه، تازه با فلوت خیلی بهتر از مال من 007 برای من 12 با فلوت 110 دلار. خب من اگه 110 دلار این آیتم از مثلا میگم این مارکت اسکین سواب خریداری کنم، خب به راحتی میرم خب میفروشم. حالا 90 و مثلا 3 دلار میخواد از من بخره، نهایتا میخوام 17 دلار کمتر و پایینتر مثلا کوتا از 170 دلار تا 93 دلار. متوجه حرفم میشین؟ یعنی بستگی به خرید شما هم داره که از کجا این آیتم رو دارید اصلا میخرید. برای همون من خیلی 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 پیشنهاد میدم که موقعی که میخواید آیتم بخرید از یک مدل سایت های مثل حالا اسکین سواب، حالا مورد اعتماد من خودم بچه‌ها ازش خرید زیاد انجام دادم و اسپانسرمون هم هست، دوست داشتید میتونید تحقیقات کنید بخرید یا نخرید، حالا دست خودتون. پس استفاده کردن از سایت های ترد پارتی کلا نمیگم چیز بدیه، ولی بستگی داره که شما به چه قیمت آیتمتون رو خرید میکنید. و جا داره یه پرانتز دیگه هم بچه‌ها اینجا من باز کنم. شاید خیلیاتون بگید آقا ما اعتماد نداریم از این سایت‌ها خرید کنیم، یا مبلغی که می‌خوایم خرید کنیم انقدر جزئیه، مثلا این سایت‌ها بچه‌ها حداقل باید 8 دلار شما واریز کنید که بتونید حالا چیزی بخرید و اینا، یا یه آیتم 2 دلاری می‌خواید خریداری کنید، میتونید بچه‌ها داخل تلگرام یا دیسکورد ما بچه‌ها به ادمینام یا خود من پیام بدید و ما میتونیم این خرید رو با یک سود جزئی، یه درصد بسیار جزئی برای شما انجام بدیم، یه کامیشن دریافت میکنیم و این خرید رو براتون انجام میدیم، هر آیتمی که دلتون بخواد. که حالا اینم میتونید اونجا صحبت کنید با ادمینا یا خود من، اگه من خودم باشم که خودم حتما جواب میدم بهتون و ببینید اگر که براتون میصرفید ما براتون این خریدا رو میتونیم انجام بدیم. و حتی هم اگه دلتون میخواد خریدای بزرگی انجام بدید میتونید مقایسه قیمتی داشته باشید و ما براتون میتونیم حالا از همین سایت انجام بدیم. و چون ما که حالا اعتبار میکنیم به این سایت، شما اگر که به این سایت مطمئن نیستید و اگه به خود من مطمئنید میتونید این خرید رو انجام بدید از طریق خود من. مورد بعدی که بچه‌ها میشه حالا خرید و فروش کرد از سایت‌های ایرانیه. بچه‌ها من خودم توی CS:GO اسکین تا حالا آیتم فروختم، ولی یه بحثی که وجود داره اینه که قیمت‌هایی که داره میده هول و هوش همون بچه‌ها مثلا سایت اسکین سوابه. به عنوان مثال همین اسلچر نایف من 17 میلیون و 500 که اگه یادتون بشه حساب کردیم 17 میلیون و 700 بچه‌ها حدوداً ما توی خود اسکین سواب میتونستیم این رو بفروشیم و اینجا بچه‌ها 17 میلیون و 500 مثلا 86,000 تومان از من خود سایت خریداری میکنه. این آیتمو که میگم سایت‌های مختلفی رو میتونید برید نگاه کنید و یه همچین حدود قیمت‌های بچه آیتم‌ها رو خریداری میکنن و از اون ور ولی خب قیمتایی که میفروشن به عنوان مثال همین اسکین من رو به قیمت 23 میلیون تومان میفروشن، خب یک مبلغ زیادی رو میکشن روش و به فروش میرسونم دوباره به مخاطبشون. و نمیگم بعد این کار هم میتونید اگر که خیلی پول لازم بودید، البته احساس میکنم که این سایت ها هم 7 روز بعد پول شما رو بدن و نقدترین راه همون خود فروختن از سمت خود استیمه. درست اطلاع ندارم بچه‌ها که این 7 روز پروتکشن رو انجام میدن سایت های ایرانی یا نه، این رو باید از خودشون بپرسید. روش سومم بچه‌ها خب خرید و فروش داخل خود سایت های ایرانی، میگم نه من رد میکنم نه
پیشنهادشون میکنم و اینه که شما خودتون باید تحقیقاتتون رو انجام بدین، ولی این روش هم وجود داره. روش دیگه ای که بچه‌ها میتونید بفروشید، بازم سایت‌های ترد پارتی وجود دارن که شما بچه‌ها میتونید خودتون قیمت گذاری کنین روی آیتمتون و پی تو پی آیتمتون رو بفروشین، یعنی به یک شخص دیگه ای آیتمتون رو بیاد ازتون خریداری کنه. به عنوان مثال این اسلچر من رو بچه‌ها اینجا داره میگه آقا قیمتی که توی سایت خود CS Float میتونی بذاری قیمتیه که این چی شد؟ اینجا من میام میذارم مثلا میخوام سل بذارم، اینجا بچه‌ها من میتونم قیمت رو خودم تعیین کنم. آقا من آیتمم مثلا فلوت خیلی خوبی داره، میخوام قیمتشو بذارم $120 ولی مثلا خوش پیشنهاد نمیکنه، ریکامندش $111 و یه چیزی هولوش $15 از اسکین سواب بیشتر میتونید بذارید آیتمتون رو، حالا یا بخرن یا نه، که 2% هم فی میگیره که توتالش میشه $108 میتونید خرید و فروش کنید. اما توی همین سایت CS Float ما نمیتونیم بچه‌ها ویدرو انجام بدیم، باید KYC داشته باشیم واسه اینکه ویدرو بکنیم. کاری که میتونیم بکنیم اینه که مثلا بریم حالا یا اکسری آیتم‌های دیگه بخریم. پس زیاد به درد ما ایرانیان نمیخوره، مگر اینکه حالا گفتم اینو بگم شاید کسی باشه بتونه KYC کنه و میتونه از این سایت هم استفاده کنه. باید با یک چیزی خارج از ایران شما KYC انجام بدید که بتونید ویدرو کنید. اینجا که بزنید کشوری به عنوان ایران وجود نداره که شما بخواید از طریق کریپتو این برداشت رو انجام بدید. روش آخری که بچه‌ها میخوام در موردش صحبت کنم، من خودم بچه‌ها میخوام شخصا یه پلتفرمی راه اندازی کنم که شما بتونید آیتم‌های خودتون رو یه جورایی خیلی راحت‌تر آگهی کنید و تا وقتی که فروش برم حتی ازش استفاده کنید با قیمت خیلی مثلا معقول. به عنوان مثال اگه سایت‌های ایرانی این آیتم رو از شما مثلا اسلچر منو میخرن 17500 یا سایت‌های خارجی میخرن نهایتاً 18 میلیون تومان، یا اگه بخواید حتی با TF2 بفروشید میخرن مثلا 19 میلیون تومان. آقا توی تمام سایت ها شما بخواید آیتم رو خریداری انجام بدین، به عنوان مثال حتی داخل اسکین سواب اگه بخوایم خریدار رو انجام بدیم، ما یه چیزی هولوش مثلا $110 باید هزینه کنیم که اگه ضرب در 190,000 تومانش بکنیم چه 21 میلیون تومان، 20 میلیون و 900 هزار تومان. اما خب مطمئنا دریایی که اسکین سواب داره رو قرار نیست توی این مارکت کوچیکی که ما می‌خوایم راه بندازیم داشته باشیم. و اما ما میتونیم بچه‌ها خب همین آیتما رو شما به عنوان مثال بیاید 21 میلیون تومانی آیتم بفروشید، ارزونتر از بچه‌ها سایت‌های خود ایرانی و حتی خیلی ارزونتر از خود استیم مارکت، اما قابل رقابت با یه سایت ترد پارتی مثلا اسکین سواب. چیکار باید بکنیم؟ میتونید بچه‌ها داخل دیسکریپشن من هم لینک بچه‌ها دیسکورد خودم رو براتون میذارم که الان دیسکوردمونه، من الان به عنوان مثلا اینجا آنلاینم، شما میتونید به خود من مسیج بدید آقا این آیتمو من دارم، این قیمت مد نظرم، این قیمتیه که از من میخرن، این قیمت اینجوری، تمام قضیه رو در بیارید. حالا من خودم هم راهنماییتون میکنم، فقط یه خورده زمان میبره این قضیه دیگه. و من میشم بچه‌ها واسطه و این اسکین شما رو آگهی میکنم داخل دیسکورد خودم و این قسمت اسکین مارکت میذارم آیتم شما رو، آقا این آیتم اینقدر، و اگه شما چه فروشنده چه خریدار میتونید آیتما رو ببینید و هر کسی که دلش خواست میتونه بخره و هر کسی که دلش خواست میتونه آیتمی رو بفروشه و من این وسط واسطه میشم و یه کامیشن ریزی از شما دریافت میشه و این واسطه‌گری اتفاق میفته توسط خود من یا ادمینامون. و فعلا بچه‌ها من نمیتونم مستقیم از شما خرید انجام بدم، چون هنوز اونقدری تواناییش رو ندارم، اما میتونم یه همچین کاری رو براتون انجام بدم. شما به عنوان مثال یک آیتمی رو میفروشید، مبلغی که اون شخص پرداخت میکنه توی اون حسابی که ما طراحی میکنیم برای این قضیه بلوکه میمونه. بعد از 7 روز که شما تایید دادید که آقا این آیتم بدون هیچ مشکلی اوکی بود، برای اون طرف واریز میشه و بعد هر دو طرف بدون مشکل کارشون رو بتونن انجام بدن. پس حتما اگه دوست دارید آگهی انجام بدید داخل سرور دیسکوردمون جوین بدید و البته اگر که عجله واسه فروش آیتمتون هم ندارید، چون شاید یه خورده زمان ببره این قضیه. این بود از روش‌هایی که میتونید آیتماتون رو نقد کنید و امیدوارم به درتون خورده باشه. اگر شما روشی رو میدونید که از ذهن من خارجه و من بلدش نیستم، حتما تو کامنت ها بگید و در موردش صحبت کنیم با هم دیگه. اگرم سوالی براتون پیش اومد حتما داخل کامنت ها من بهتون جواب میدم. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. بدرود.